سلام بچه ها، به کانال مهدی لایت 0312 خیلی خوش اومدید. امروز براتون یه ویدیو آماده کردم از یه اتچمنت خیلی خارق‌العاده و ترجیح دادم که مسیر یوتیوبم رو به شکلی جلو ببرم که نیاز نباشه توش دروغ بگم، حاشیه درست کنم یا تامنیلای آنچنانی بزنم و میخوام یه سری اطلاعات مثبت بهتون بدم که بتونید استفاده کنید، لذت ببرید. و در قبالش هم تنها چیزی که ازتون میخوام فقط اینه که کانال من رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو بزنید بی زحمت، که اگر یه موقع ویدیو جدید گذاشتم تشریف بیارید ویدیو رو ببینید و اینجوری با لایک و کامنتاتون هم بهم انرژی بدید. و توی این ویدیو من براتون توضیح بدم که چه چیزهایی رو قرار ببینید، سبک پلی با این اتچمنت رو قرار شما ملاحظه کنید و جوری که کلا باید باهاش شلیک کنید دیگه. فایت های مختلفی که باهاش دادم رو براتون گذاشتم توی تورنمنت، رنکت مچ دیگه، کاستومایی که خودم برگزار کردم توی استریمم و خلاصه کار رو براتون گذاشتم. اگر ویدیو رو از ابتدا تا انتها کامل ببینید یه تغییرات و یه انقلابی توی گیمتون قرار اتفاق بیفته که نگم براتون خیلی خفنه. بریم ببینیم. ببین حاجی، یه شات بچه، یه موضوعی که باید مد نظرتون باشه اونم این که چون آنتی چیت نداره اکتیویژن روی کالاف موبایل، خیلی قراره بهتون بگن چیتر وقتی این اتچمنت رو بشینید و این ریکوردر من به خاطر همین گرفتم که اینا رو بعدا بهشون نشون بدم. اگر که گفتن آقا چرا اینجوری داری میزنی، چه جوری چاپر ما 50% بود یه شات زدیم ترکیدیم. من اتچمنت رو به کسی معمولا ندادم توی استریمم و گذاشتمش برای یوتیوب که این ویدیو رو آماده کنم و بذارم اینجا، هم سبک پلی باش رو یاد بدم و همین که اتچمنت رو بدم و کلا دیگه کلیات کار رو نشونتون بدم که بتونید مثل خودم با این اتچمنت بازی کنید و اشغال کنید. یعنی تورنمنت رو اینجوری بزنید ریپورتتون رو میدن، فوش میدن، بعد امکان بنتون هم هست. خب بچه ها، توی این قسمت ویدیو میخوام در مورد رجستر تیر گان صحبت کنم و ببینید یه دونه تریکستر الان اونجا داره میدوه خیلی راحت با پینگ 4950 تیرم رجستر شد، روش ایم گرفته و از این بعد هر چی چاپر یا ماشین کف مپ باشه واقعا احساس آرامش نمیکنن و شما واقعا میشی ترس یه سریا و هر موقع توی گیم باشید سکته میکنن و فقط دوست دارم این اتچمنت رو وقتی چیدید بعدا بیاد بهم بگید که چقدر اشغال کردید باش و حتما ویدیوهای بعدی قرار براتون بسازم از یه سری اتچمنت های دیگه و بیاید پای اونا بنویسید اگر از این اتچمنت استفاده کردین و جواب داد بهتون. بیاید پای اون ویدیو بنویسید که حتما بهتون گفتن چیتر یا نه و به دوستاتون هم معرفی کنید بیان ویدیو رو ببینن و اگر دوست داشتن سابسکرایب کنن تا از این اتچمنت ها عقب نیفتن. حیفه. خب اینجا بعد اینکه ما شناسایی کردیم چاپرها رو و دیدیم که دارن میرن ساکورا گاندراپ بزنن، رفتیم دنبالشون. یه های بدی بهم. فقط اینکه حواستون باید بشه میس ندید. قلقگیری این گان خیلی پیچیده است ولی با تمرین اوکی میشه. تیراش یه حالت خاصی رجیستر میشه و این دستتون بیاد دیگه تمومه. ببین الان این چاپر رو اومده بودن گاندراپ، رسول اینجا سکته کرد، اومده بودن گاندراپ بزنن، بعد من دیدمشون وسط ساکورا نشستن رو زمین. نگاه کن، یه شات، دوتا شات، تموم شد. خوشی یعنی اصلا سمه.
آخه مگه داریم 2 شات 1 کواد؟ مگه داریم؟ الان اونا دارن فوش میدن فکر کنم. چی شد؟ چه جوری ما مردیم؟ مگه داریم تو این سرعت آخه منفجر بشه چاپه؟ بچه تا جایی که میشه ببینید بچه اینجا از اونجایی که میدونم هاور یکی از معضلاتیه که تو بازی واقعا رو مخ هممونه. اینجا یارو رو نترکوندم یعنی نمرد، ولی نشونتون میخوام بدم که 2 شات تا اینجا خورد، با سومی هاور بایک منفجره. خب یعنی اینکه شماهایی که روی آیپد و گوشی بازی میکنید خیلی راحت تر میتونید رجیستر کنید و هاور بایک ها هم دیگه از دستتون آرامش ندارن. کافیه یارو یه ترمز بزنه بخوره توی یه درخت، 2 شات میزنی طرف منفجر میشه. بعد دیدین هاور میتره که صفحه تکون میخوره؟ من خیلی حال میکنم باش، خیلی حال میکنم. حاجی خلاصه کارو بگیر، هر چی تو هوا و رو زمین تکون میخوره با این زداجی در امان نیست. ببین یه شات خورد آتیشش در اومد، دومی منفجر. اصلا داریم مگه؟ داداش کارو بگیر، یارو سکته کرده الان داره فکر میکنه من چجوری مردم، داره واقعا به این فکر میکنه چی خورد به اف جی بود اسمارس بود. به اینجا هم که یه شات زدم به اینا، شات دوم زدم دود و آتیش در اومد، یارو لگ شد من میس دادم. بعد این کوادر رفتن نشستن روی این کوه و میخواستم با بچه ها دوباره بریم بالا سرشون. بچه ها گفتن نه همینجا جا اوکی. گفتم خب حله. اینجا یه هد مشتی میگیرم از اسنایپر، دیدین این لامپش رو روشن کرده، اینجا دکمه لامپش رو میزنه تق خورد وسط پیشونیش. ببین وقتی شما اونجوری چاپرشون رو دمش کنی، نگاه یه شات 2 تموم شد. بچه هم گرفته بودنش. وقتی شما اونجوری میگیری روی چاپرشون اصلا اینا استرس میگیرن، بعد پر و پخش میشن دیگه نمیتونن کارو در بیارن. اصلا واقعا عجیب غریبه. به نظر من این چیته، به نظر من این اتچمنت چیته، اصلا باید نرف شه. یعنی تا موقعی که نرف نشده ازش استفاده کنید. دیگه چاپر چیز تو بازی نیست. یه دونه چاپر رو ساکوراه. رسول بریم. بعد بهتون گفتم در مورد هاور بایک، اینجا رو ببینین الان یه هاور میاد خودش رو میزنی تیر رد میشه به هاورش هم میخور. خب ببینین، ولی فکر کنم یه دونه ریچ شد اینجا، یه دونه ململانی دیگه زدم یکی دیگه میخورد میترکید، ولی خب متاسفانه شانس نداشتم و تیر آخر رجیستر نشد. حاجی این کواده انقدر بهمون فوش دادن، انقدر فوش دادن که خدا میدونه. بعدم همه حرفشون سر همین بود که آقا چجوری چاپر ما رو اونجوری زدین. من بهش گفتم داشت خب چرا فوش میدی؟ اگه سواد نداری بری اتچمنت ها رو بخونی قرار نیست به بقیه بگی چیتر که برادر من. تو فکر کردی مثلا ما 2 تیر رایفل زدیم تو اینجوری افتادی؟ خب برو یکم اتچمنت ها رو بخون. و ضمن اینکه من همینجوری محترمانه باش حرف زدم، اون رگباری و فوش ناموس میداد. نمیدونم اینا از تو کدوم سوراخ سنبه‌ای در میان. خب یه موضوع مهم دیگه که بهتون بگم، شما این اسنایپ رو تا آخر بازی نیاز ندارید. خب و یه جایی باید اسنایپتون رو بندازید و اسنایپی بردارید که برای نفر زدن دقیق تر باشه اتچمنتش. و اینجا ما رفتیم گاندراپ سوم، اینجا هم که دیدیم بیاین لاکان شدیم و اومدم که عوض کنم اسنایپرم، ولی دیدید که خوبم میخوره، خدایی خوب میخوره. اصلا واقعا هم واسه نفر عالی هم واسه ادوات زرهی. ولی خب دیگه اینجا رفتم گفتم بذار یه دونه گاندراپ عوض کنیم، رفتم یه دونه دیل فلش پنگ کشیدم.
چون این انمیا فوش داده بودن ما گذاشتیم ریوایف کنن که دوباره فایت بده. گفتم بذار دهنشون رو سرویس کنن. اینجا دوباره دیدم موتور اومده، اون اسنایپر برداشتم. یعنی من دم گاندراب وایسادم هی اسنایپ عوض میکنم فقط. و خلاصه کار بهتون بگم خیلی خفنه، خیلی خفنه. اتچمنت رو براتون میذارم ببینید. خب اینجا میبینید که یه اشتیار داریم که گلوبال لیدر برده و یه M13 لیدر بردی و میبینید که 3 تا اسنایپ دارم داخل لوداوتم و میریم سر زدارجی. این اتچمنت رو اسکرین بگیر بچین. بعد از اینکه این اتچمنت رو چیدی داستان خیلی عوض میشه و گیم شما قراره متحول بشه. خب گیم های شما از این به بعد قراره این شکلی باشه. یه شات میزنی ماشین میترکه، 2 تا شات میزنی چاپر با کواد میترکه و اشغال به راهه. ببین چاپر از بالا سر شما نمیتونه دیگه رد شه، فقط کافیه که قلق دستتون بیاد که چجوری باید بزنید. ببین تموم شد. 2 تا تیر زدم بهش. این یکی رو ببین، نگاه یه دونه دوت. چی میخوای دیگه؟ واقعا واسه این که ببینی یه اتچمنت خیلی خفنه دیگه چی میخوای ببینی؟ تموم شد. بچه ساب کنید، یه سری اتچمنت های دیگه هم هست به زودی براتون آپلود میکنم که ببینید پراتون بریزه. مرسی بابت ساب و زنگوله، دمتون گرم.